آهای آهای دختری دروازی، آهای آهای دختری دروازی، عجب تو زیبا و پری نازی، عجب تو زیبا و پری نازی. ربوده ای دل عاشق را، ربوده ای دل عاشق را، چرا بسد ناز و بسد بازی، چرا بسد ناز و بسد بازی. خب تشکر زیاد. السلام علیکم بینندگان گرامی هر وقته تلویزیون دیار. این لحظه بازم برنامه شام دیار مهمون خانواده شما است و امروز در مهمانی ما قرار دارد حافظ شناخته علوچه فرهنگ جمهوری تاجیکستان غالب جان یوسفوف به استودیو تلویزیون دیار خوش آمدید میگویم. تشکر. خب غالب جان یوسفوف در ساحه استراد بسیار جهان دیده است و علاقه شناخته مردم می باشد. وابسته به فعالیت سال 2019 هم جنبست کرده شده است و این سال برای شما چگونه گذشته است؟ خوشبختانه سال 2019 نیز به مانند دیگر سالها برای من بسیار سال پربرار و پرثمر بود. زیرا در این سال یکچند سرودهای نو ایجاد شد، یکچند برنامه کنسرتی ماندیم، یکچند کلیپ کنسرت و کلیپ ها شد و شکرانه میکنم که بسیار خاطرمان بود. خب وابسته به ثبت کرده ما ثبت کلیپ ها گفتیم چند سرود ایجاد کرده در دوام سال 2019؟ در سال 2019 زیاده از 20 سرود ایجاد کردیم که آن رو در کنسرت های خود مانده؟ بله، که آن را در کنسرت های خود سراییدیم در چهاربینای سیاسی فرهنگی. خب من غالب جان یوسفوف از شما پرسیده هستم که وضع صنعت استرادی امروز را چگونه بها میدید؟ چگونه روند است من رقابت و همچنین بازار الهیده استراد هست چگونه بها میدید برای به فکر من وضع امروزه استراد تاجیک بسیار در پیش است، پیش رفته شده است. زیرا حاضر اینترنت یعنی تکنیک بسیار ترقی کرده شده است. جوان ها با طریق همین تکنیک های زمانوی بسیار پیش رفته شدند و صنعت خود را پیش برده شدند. ما نیز در قطار این از همین نوگانی ها یعنی باخبر هستیم و ما نیز همین فرصت ها را استفاده برده شدیم. چگونه با میدید؟ من حافظان امروز رقابت سالی دارم با این هم دیدن؟ بله، رقابت اثر بود در همه ساحه هست و در صنعت نیز دیده می شود. این محض رقابت است که صنعت پیش می رود. مثلا یک حافظ یک سرود می برارد از همون الهام گرفته من یا یک حافظ دیگر یعنی سرود ایجاد میکنیم. مردم میگویند یا خود عموما شهروندان میگویند که رقابتچی اساسی غالب جان یوسفوف کی باشد؟ بسیارتر شما با کی رقابت سالم رو میبرند؟ خب همین صنعتکاران، حتی صنعتکاران جوان رو من رقیبی خود میسازم. رقیبی که چخیل یعنی در این برآمده خیلی محاربه نه، لیکن این رقابتی ما رقابتی دوستی است. بعضا حافظان نو جوانان بسیار حاضر برآمده ایستادند، بعضا حافظانی که شناخته هستند آنها را نادیده میگیرند، یعنی گفتی روزها نیده اتسنید میکنند. این خیلی بسیار کاری خطا است. وقتی که ما هم جوان بودیم همین خیلی حالت ها را میدیدیم، مشاهده میکردیم و برعکس باید ما دستگیری کنیم، کمک کنیم، همکاری کنیم. زیرا سن سال ما علاقه با آن به فکر من از یعنی من خود را یعنی پیر گفتنی نیستم، لیکن جوانا از صنعتی که جوانان طلب میکنند از آن آگاه هستند. یعنی آنها بسیارتر میدانند که جوانان چه میخواهند. باید کمک رسانیم و حتی ما باید از آنها یکم چی گیریم، آموزیم. به فکر من همین خیلی است. درباره جوانی خود سخن کردید. اولین سالهای به صحنه آمدنتان چگونه بود؟ احساساتی الان وقت را بیان کردید. سال چند بود؟ اگر در دوره‌های جوانی گویی دیگر یک کتاب می شود.
خب اولین مراتب سرودی اولینه که شما سرود دارید؟ سرودی اولین که من سراییدم این سرودی دریای سیر بود. این رو ما سال 2000 ثبت کرده بودیم. دوستی من بهرام نعمتов کلیپ این رو ثبت کرده بود. این اولین قدم های ما در راه صنعت بود. خب غالب جان یوسفوف در رشته شش مقام ختم کرده است، یعنی که این ساحه رو ختم کردید و بعدا در استراد جایگاه خود رو پیدا کردید. وابسته به این چی میگویید شما؟ مقام سرایی رو برای چی انتخاب نکردید و به استراد رفتید، یا اولتر یا هر دوش رو پرلیلی برده ایستادید؟ چگونه است؟ لیکن البته ما می‌دونیم که جایگاه شما رو در استراد بسیارتر میشناسند. بله، حاضر زمانه همین خیلی است که اساساً جوانان سرودهای استرادی رو میخواد گوش کند. من 5 سال فاکولته صنعت خوندم، دانشگاه دولتی خوجند برای بابا جان غفور، فاکولته صنعت. از استاد شادروان بای محمد نیازов درس گرفتیم، مومی جان مولایف، عبدولی جلالов و یک چند استادها بودند به ما درس دادند. شادروان علی جان سالیف. در رشته مقام سرایی؟ بله، مقام سرایی. شش مقام یک چیزی هست که یک فوندامنت است، فوندامنت بزرگ است. اگر سراینده شش مقام خوانده تواند، من باوری دارم که تمام ژانر را میخواند، زیرا شش مقام دشوارترین ژانری یعنی موسیقی است به فکری من. شما در بابت یعنی 5 سالی خواندنتان در دانشگاه عالی بسیارتر چی را احساس میکردید، چی را به خود میدیدید که امروز برای مشهور شدن شما کمک رسانیده است؟ سه چیز اساسی که شما برای کامیاب شدنتان حساب می‌کنید چی هست؟ آن نازکی هایی که در صنعت است بعضی صنعتکاران نمیدانند، از آن سببی که از مکتب موسیقی، از مکتب صنعت نگذاشتند. یعنی در موسیقی بسیار نازکی زیاد دیده میشد، نازکی ها بسیار هستند. دانستنی نوته، دانستنی اون تنال نیست که حافظ باید از کدام نوته خواند. خیر همین خیل یعنی رویه ها بسیار است، همین خیل چی میگن نازکیش بسیار است. باید کمی باشد هم از آن آگاه باشد، صنعتکار آگاه شود. اگر باشد خب دو باشد هم از مقام میسازید. خب راستی گپ من زیاده از 50 سرودهای شش مقام را اجل میدانم. لیکن به خودتان بسیارتر بله لیکن بعضی سرودها هست که از سببی که چند سال نخوندیم فراموشیدگی، کمتر فراموشیدگی، برای همین من آسان‌ترش انتخاب کرده برای شما میخونم. با یک کرشم زلیخا، با یک کرشم زلیخا و دلی ما را چنان را بود که یوسف دلی زلیخا رایم فریاده. سلامت باشید. خب آوازتان خسته نباشد. تشکر. با برابر باز شدن سرحدی دو کشورها ازبکستان و تاجیکستان بسیار از پرونده‌های تاجیک در شهرهای سمرقند و بخارا بسیارتر کلیپ‌های خود را به نوار بفرستادند. وابسته به سفرهای هنریتان سخن کردید. در سال 2019 هم سفرهای هنری خیلی بسیار بودند. یکی از آنها ماه فوریه 2019 در شهر تاشکند در تلویزیون نوا برنامه کنسرتی داشتیم، ثبت تلویزیونی. در آنجا زیاد از 12 سرودی نوی من ثبت شد و الکی در اینترنت و در شبکه‌ها، در حتی تلویزیون ها پخش شده است و این را من برای خود بسیار یک دستاوردی بزرگ می حسابم، زیرا در گذشته این خیل شرایط برای ما مهیا نبود
و شکرانه میکنیم که حاضر سرحدها کشاده هستند، به ما رفت رو بیا میکنیم. و باز هم به نزدیکی در شهر مسکو بودیم، در اونجا هم دو سه کنسرت ها داشتیم، برنامه کنسرتی داشتیم و هم دو کلیپی نو ثبت کردیم که به نزدیکی پیشکشی مخلصان میشود. در شهر مسکوی فدراسیون روسیه. بله. خب برای چه قالب چون یوسف بسیارتر کلیپ های خود را در خارج از کشور ثبت میکنند؟ اگر خطا نکنم. من نه همین کلیپ ها رو به خارج ثبت میکنم. در ما هم یعنی کلیپ میکرای بسیار خوب هستند بچه‌ها. با یعنی با بچه‌های خودمون نیز همکاری میکنیم و برای رنگارنگ شدن کلیپ ها، برای گوناگون شدن به خارج نیز سفر میکنیم. اساسا شعرهایی کی رو انتخاب میکنید شما؟ از گذشتگان، خب از گذشتگان شاعران چگونه اسلوب‌ها رو شما انتخاب کردید یا از حاضران فرمایش میدید؟ از گذشته به انتخاب کردید شما مثلا از اول یک شعر دیگر؟ البته برای چی نه؟ اساسا زیاد از 70% سرودهای رو من خودم می‌نویسم. و البته از نظر شاعران میگذارم. شادروان استاد نور محمد نیازی به من بسیار کمک میرساندند. همه شعرهای مرا میدیدند، خطاگاهی اصلاح میکردند و حاضر با استاد شاعر خلقی تاجیکستان طالب آذرخش همکاری میکنیم و سرودهایی که در سال 2017 و 2018 و 19 بسیار از استاد آذرخش خواندم. حتی در سال 2020 نیز یک 4-5 شعرهای خوب به من پیشنهاد کردند. به نزدیکی پیشکشی مخلصان می شود. از استاد لایق دارم، یعنی سرود گرفتگی هستم، کم کم از کلاسیک گرفتگی هستم. اصلا سرودی پسندیده خودتان کدام سرود است؟ کدام ساز رو دارید برای خودتان بسیار خب؟ نمیدونم دویتی که از در دوره گروه احسان بود یا عینی حال سروده، کدام سرود بود اصلا پسندیده؟ برای صنعتکار هر یک سرودش عزیز است. هر یک سرودش، زیرا سرود رو به مثل فرزند ما دوست می‌داریم. مثلا چقدر شما فرزند رو تقسیم میکنید یا جدا میکنید، برای ما فرقی ندارد. همه سرود برای ما عزیز است. لیکن باز بعضی سرودها هست که خلق انتخاب میکنید و همون سرود رو بسیار طلب میکنه. این یعنی سرودهای گریه مکن، سلام مادر، باز همین سرودهایی که به فکر من اگر جاویدان گوییم ممکن خطا شود، لیکن عمرشان دراز هست. انا سلام مادر گفتید سالش چقدر بود؟ من در یاد دارم من صفحه 4 میخوندم، اگر خطا نکنم صفحه 3 بودم. انا سرود برآمدگی بود، پیشکش خلق شد بود و ما در درس‌های سرود ما برای معلمان و اجرا خور میدونیم، یعنی همه کسی این سرود سال 2007 ایجاد شد و آخر سال 2007 ثبت شد و به نوار گرفته شد. اساسا آهنگسازی شما کی است؟ آهنگسازی من، یعنی من شخصا برای خودم آهنگساز ندارم، زیرا آهنگای خود رو خودم انتخاب میکنم. لیکن با آهنگسازا همکاری زیاد دارم. با زینالدین کریموف، یکی از آهنگسازی بهترین جمهوری تاجیکستان، با وفا آلامرادوف راهبری موسیقی گروه احسان است و با بعضا در شهر تاشکند ثبت میکنیم، با آهنگسازا همکاری میکنیم. خب ایدئال شما در حیات کی است؟ در حیات ایجادی خودتان کی است؟ کی رو ایدئال می‌سازید؟ ایدئال من در راه صنعت این احمدی ظاهر است. بسیار با همون نفر تکیه میکنید و میخواید که بله، گرچند که روی سرودخوانی من مانند نباشد هم، لیکن من بسیار مخلص احمد ظاهر هستم و از حیات و فعالیت احمدی ظاهر بسیار خواندگی هستم و از خاکساری آن کس، از یعنی دانایی آن کس که بسیار امین در سرودها هم دیده می شود که در انتخاب متن بسیار یک بزرگی خود را نشان داده هستند. اساسا شما با مردم، ما میدونیم حافظان من برای مردم
шавқовар ҳастанд. ҳаёти паси пардагии онҳо ҳам ҳамеша шавқовар ҳастанд. барои шаҳрвандон ва ҳамчунин мухлисонтон ягон ногуфтае мондааст ки ба ҳаёт нагуфта бошед? агар ягон ногуфтае бошад, ба фикри ман ягон ногуфта бошад? ногуфтаҳо бисёр ҳастанд. хуб яке аз онҳоро ногуфтаҳо барои чӣ ногуфта мегӯянд? барои он ки ай махфӣ аст. баъзан яъне ҳама барои худ як секрет дорад. ба фикри ман он чӣ ки гуфтан мумкин аст мо мегӯем. албатта гуфта шудаед? бале. хуб вобаста ба тарбияи фарзандонтон мехостам пурсида бошам. оё шумо розӣ ҳастед ки агар фарзандонатон равии шуморо интихоб кунанд, яъне бо роҳи шумо бо роҳи ҳофизӣ равад, иҷозат медодед? не, ман иҷозат наметиҳам, барои он ки аллакай фарзандони ман яъне дида мешавад ки дар онҳо ҳаст, яъне ишқи санъат ҳаст, лекин ман мегӯям ки ту бояд дигар роҳро интихоб кунӣ. зеро албатта мегӯянд дар урфият ҳам мегӯянд ки харбуза аз пӯлокаш дур намеравад. бале, барои чӣ салби асосиаш? барои он ки роҳи санъат ин бисёр роҳи душвор аст. ин шояд ба назари мардум осон намояд, лекин ҳозир гуфтем рақобат сол зиёд шуда истодааст, санъаткорон зиёд шуда истодаанд. яъне вақте ки санъаткор шуд, вақте ки ҳамин роҳро интихоб кард, умри худро ба ҳамин сарф мекунад, бояд чӣ хел фаҳмонам ба шумо, ҳамин хел кор кунад ки машғулияти асосӣ ҳамин бошад. нақшаи шумо дар соли 2020 барномаи консертӣ барои халқ пешниҳод мекунед, чӣ гуна аст нақшатон дар соли 2020? бале, ин 2020 худаш як 2020 як рақами зебо аст. ин барои мо ҳамин хел шаҳодат медиҳад ки мо зебо кор кунем. мо бисёр аз дигар солҳо яъне сурудҳои нақшдару хубтар барорем. иншоалло ния дорем ки моҳи март ҳоло санааш аниқ нест, як барномаи консерти зинда барои мухлисон тайёрӣ истодем. аллакай зиёд аз 20 суруди нав. баъд моҳи апрел консерт дар шаҳри душанбе, иншоалло дар шаҳри самарқанду бухоро ва дигар давлатҳои хориҷа. хуб ғолибҷон юсуф барномаи консерти худро пурра бо овози зинда мегузаронад. бале, аз кадом сол сар кардед ин чизро? ин хел мисол зинда гуфта шумо чиро мефаҳмед? бо овози зинда. ман ҳозир ба шумо мефаҳмонам. консертҳо ҳаст ки шоу консерт. вақте ки шоу консерт мегӯянд, дар шоу консерт зинда хондану зинда баромад кардан қариб ки имкон надорад. барои чӣ? вақте ки шоу консерт шуд, дар он ҷо бояд саҳна ҳамин хел саҳна ороиши саҳна ҳамин хел масалан дуд аст ку ҳамин хел чиз, яъне ҳофиз бояд бо ҳаракат суруд хонад. барои ҳамин дар шоу консерт зинда хондан ин бисёр кори душвор аст. имконатпазирам ҳастам. бале, лекин дар ҳар як консертҳое ки ман шахсан консерт барои мардум пеш мондам, консертҳои ҳисоботӣ 5-6 суруди зинда албатта мешавад, беин намешавад. лекин он чизе ки мардум аз радио масалан mp3 гӯш мекунад, бо тариқи зинда ин хел мо расонда ба гӯши мардум наметавонем. зеро дар аранҷировка як асбобҳои мусиқӣ аз компютер истифода мебарем ки ва асбоби мусиқӣ дар мо нест. техникае ки мо дорем, масалан динамика, аппаратураи микрофоное ки дорем, ба он дараҷае ки бояд ҳамин хел садо диҳад, ин хел нест. ҳозир ба нест. шояд дар оянда шавад, иншоалло мешавад, боварӣ дорам. лекин соли 2020 моҳи март хеле ки гуфтам консерти пурра зинда мешавад ва мухлисон метавонанд иштирок кунанд ва гӯш кунанд. хуб, вобаста ба овози зинда сухан кардем. ҳамин овози зинда, самоидани овози зинда
احساسات دیگر دارد برای خود برای سرنده؟ نه تنها احساسات دیگر دارد، این یک کیفیت دیگر دارد. در صحنه فونوگرام خوندن دشوارتر است از زنده خوندن. شما میدونید؟ زیرا وقتی که فونوگرام رفتی ایستاده است، حافظ دویم در خواطر است که یگان چی مثلا قوه برق یگان چی نشود که سرود نمورد یا که یک چی نشود. وقتی که سرود زنده است، علاقه او میتواند کی خواهد میخواند یا که یگان اوج درازتر میکند یا که کوتاه‌تر میکند که پستر یا که بلندتر میکند. این علاقه در دست است. مردم بسیارتر شما رو به توی خود دعوت میکنند. بله. در کدام وقت آواز زنده میخوانید در همین وقت و در کدام وقت سرتی؟ در توی ها البته آواز زنده. در همه است. بله، در چونکه حاضر که به شما گفتم یک توی یک اتمسفر دارد که توی از کنسرت فرق میکند. بله. یعنی توی مثلا یک سرود خونده ایستادیم که همه رقص کرده است. اگر وای سرود زنده باشد، اگر ما میتونیم باز چند دقیقه دیگر همون رو دراز کنیم، زیرا خلق به خلق هم معقول ایستاده است. مثلا اگر معقول نشد ایستاده باشد، ما میتونیم کوتاه کنیم دیگر سرود گذاریم. برای همین فرقیت است. بابت آواز زنده گفتیم و من غالب جان یوسفوف شما کدامش رو بهتر می‌ایستادید وابسته به سبتی یا خود آواز زنده زدن؟ البته زنده. زنده است. بله، البته آواز زنده این یک چیزی که گفتم کیفیت دیگر دارد، لیکن بعضی کنسرت ها هست که مثلا در استادیوم در جای گشاد گر کنسرت ها می شود، در اونجا تمام فونوگرام استفاده میبریم. برای اینکه ما برای یک سرود را زنده خوندن باید 7-8 نوازنده خود را بیاریم و یک سرود را خوانیم، بعد چیزی خود را جمع کنیم و رویم، بعد دیگر حافظ بیاد بار همین خیلی رویم وقتی زیاد صرف می شود. وابسته به مشهور شدن شما دستی یاری دراز کرده است اصلا که کمکی اساسی و کی هستند از شما؟ خب نمیدونم عائلتون باشد، پدرتون باشد یا ایمان استادان باشد که همین برای شما خب رهبر بود در همین ساحه؟ البته اول البته خواست خداوند می شود. آنچه که خدا خواهد همون می شود. بعد با دعای پدر و مادر و دعای خلق. وقتی که شخص دعای خلق را میگه، دعای پدر و مادر را میگیرد، در کدام ساحه که قدم نماند، در کدام راهی که انتخاب نکند، عذاب نمیکشد. یک سرانده مشهور ازبکستان یولدوز خانوم در یک مصاحبه خود گفتند که همین احساساتی که خلق می‌کند یا محبتی که خلق می‌کند آن را با هیچ چی برابر کرده نمی‌شود. وابسته به همین سخنانش است. همین خیلی 100% راست است. بعضا در کنسرت ها یک پوبلیک میگه، ما آدما میشنن همین خیلی زنده، همین خیلی دستگیری میکنن، قرصک زنی، رقص میکنن و احساسات به ما بسیار تاثیر میکنند و به ما یک خاراکتر میدهد. اگر همین خیلی شود، الهامی ما دیگر خیلی میبیاد. ما البته چه گویم، همین اونچه که در دل ما هست با مردم میتوانیم رسانیم. اگر همون پوبلیک مثال اگر سست باشد یا که همین زیغ شده شتگی باشد، اگر حافظ هم زیغ میشه. وابسته به هنگامی که از پس شما خلق میگه چگونه بها میدید، چگونه نظر میکنید شما به همین هنگامه ها؟ پیشتر وقتی که جوان بودیم زیغ میشدیم که هنگامه ها و گپ‌های دروغ نسبتی ما پیدا شد. لیکن حاضر البته فهمیدم که وقتی که هنگامه میشد و وقتی که درباره ما گپ ها میشود، شخصا من خرسند میشم. یعنی من رو مردم فراموش نکرده است که همین خیلی هنگامه نسبتی من پیدا شد. اگر تماما اهمیت ندید و هنگامه ها نشود، شاید آن حافظ را فراموش کرد خلق. خب یکان سوری دوست داشتنتون رو بتویزید البته امروز علاقه دوست رو درست نمید. میدونید من خیلی که گفتم یکی از سرودهای دوستداشتی من، دوستداشتی خلق، این سرودی گریه مکن عزیزکم بود. این رو من به نزدیکی در شهر تاشکند با زبان ازبکی ثبت کردم
با زبان ازبکی ثبت کردم. الکی بسیار مخلصانی که در ازبکستان هستند بسیار خوش قبول کردن، معقول کردن و با نزدیکی همین انشالله ماهی январи سال 2020 الکی کلیپی آن پیشکشی مخلصان میکردن. یغلمگین عزیز گینم، یغلمگین عزیز گینم، تقدیرimiz shunday ekan, oxirgi bizni bo'lsamiz, oxirgi so'zimiz bilan, oxirgi so'zimiz bilan. O'sha xumorli ko'zlaring, o'sha ta'sirli so'zlaring, yig'lashlaring, ko'z yoshlaring, jonimga urdi tig' bilan, jonimga urdi tig' bilan. Salom باشه. در عرفه سالی نوی 2020 برای مخلصانتان چه گفتنی دارید؟ چه تمنیات دارید؟ مرحمت از فرصت فیلی تلویزیون استفاده بوده تبریک می‌کنم باشه. پیش از همه من به کلی ساکنان جمهوری تاجیکستان، به شهروندان شهر خوجند، ولایت سوخت در سال نو آمده ایستاده بردباری، پیشروی های نو به نو، دسترخوان آباد، دسترخوان پر از ناز و نعمت و خانه آباد تمنا میکنم. بگذار همیشه مردم خرسند باشند و در خرسندی مردم ما شادی شریک باشیم. تشکر زیاد. تشکر زیاد مهمانی گرامی. خب بینندگان عزیز، در عرفه سوری نو ما صحبت داشتیم با حافظ جوان و امیدبخش، با حافظی که همگان آن را میشناسد، علاچی فرهنگ جمهوری تاجیکستان خالد جان یوسفوف. خوش آمدید میگویم به برنامه امروزه. تشکر. بینندگان عزیز، تا برنامه دیگر در امان خدا باشید. خیر.